سلام دوستان عزیز من، امیدوارم خوب و خوش و سلامت باشید. در این ویدیو یک تمرین خیلی مهم که در صفحه 76 کتاب فیزیک دهم هست که تمرین شماره 17 هست رو با همدیگه حل میکنیم. در تمرین 17 گفته آب ذخیره شده در پشت سد یک نیروگاه برق‌آبی از مسیری مطابق شکل روی پره‌های توربینی می‌ریزد و آن را می‌چرخاند. با چرخش توربین مولد می‌چرخد و انرژی الکتریکی تولید می‌شود. اگر 85% کار نیروی گرانش به انرژی الکتریکی تبدیل شود، در هر ثانیه چند متر مکعب آب باید روی توربین بریزد تا توان الکتریکی خروجی مولد نیروگاه به 200 مگاوات برسد. حالا گفته جرم هر متر مکعب آب هم 1000 کیلوگرم هستش. دقت بفرمایید بچه‌ها به شکلی که بهتون داده. ببینید آب در پشت سد در ارتفاع 90 متر ذخیره شده. این آب این ارتفاع رو طی میکنه تا به توربین برسه، توربین رو بچرخونه و از طریق اون به مولد وارد بشه و انرژی الکتریکی تولید بشه. حالا اگر گفته 85% این خروج آب که به شکل در واقع انرژی گرانشی هست، انرژی پتانسیل گرانشی در این ارتفاع ذخیره شده، بخواد نهایتاً به انرژی الکتریکی تبدیل بشه، 85% از این انرژی پتانسیل گرانشی میتونه به انرژی الکتریکی تبدیل بشه. خب در نهایت توان الکتریکی خروجی یعنی P2 رو به شما داده. حالا شما این 85% که در نقش بازده هستش رو باید داشته باشید. به چه منظور؟ به منظور اینکه توان الکتریکی ورودی رو به دست بیارید. ببینید اصلا توان الکتریکی ورودی چقدر بوده که 85% اون رسیده به 200 مگاوات. به این منظور میایید بچه‌ها تعریف توان رو مینویسید. خب توان یا راندمان مساوی میشه با توان خروجی یعنی P2 بر روی P1. خب همینجا به جای راندمان 85% بنویسید، یعنی اول 85 صدم بوده، یعنی 85 صدم مساوی با P2 200 هست که اگر به وات تبدیلش کنید میشه ضرب در 10 به توان 6 بچه‌ها، چون مگا پیشوند 10 به توان 6 هست بر روی P1. از اینجا بچه‌ها طرف این وسطین میکنیم که P1 یعنی توان ورودی که داریم رو محاسبه بکنیم. اگه طرف این وسطین کنید P1 مساوی میشه با 200 ضرب در 10 به توان 6 تقسیم بر 85 صدم. 200 رو اگه بر 85 صدم بچه‌ها تقسیم کنید حدوداً میشه 235 و 10 به توان 6 هم اون آخر ظاهر میشه، یعنی P1 شما توان ورودی شما 235 مگاوات بوده که 85% به انرژی الکتریکی تبدیل شده که توان 200 مگاوات رو تولید کرده. حالا P1 رو که به دست آوردیم میتونیم به راحتی بیایم چی رو به دست بیاریم؟ جرم اون آبی که از اون بالا میاد و در هر دقیقه در هر ثانیه از توربین رد میشه. یعنی ببینیم در هر ثانیه چه جرمی از آب از توربین رد میشه. خب میگیم که فرمول P1 مگه نمیشه mgh بر روی دلتا T، چون انرژی پتانسیل گرانشی داریم میشه mgh بر روی دلتا T. خب P1 مون بود 235 ضرب در 10 به توان 6 مساوی با جرم نداریم G 10 Hتون رو شکل بچه ها 90 بر روی مدت زمانتون چقدره؟ مدت زمانتون رو اگه دقت کنید گفته در هر ثانیه، یعنی تی شما دلتا تی شما میشه 1. خب از اینجا اگه طرف این وسط این کنید جرم که مجهول سوال هست میشه 235 طرف معلوم هست در 10 به توان 6 بر روی 90 ضرب در 10، 90 ضرب در 10 میشه 900.
حالا بچه ها 235 رو اگر بر 900 تقسیمش بکنید، جواب آخرتون جرم رو میتونیم به این ترتیب بنویسیم که من در ادامه براتون مینویسم. جرمتون بچه ها از اینجا به دست میاد. عرض کردم شد 235 در 10 به توان 6 بر روی 900. این جوابش بچه ها بعد اینکه محاسبات رو انجام میدید به طور تقریبی میشه 261 در 10 به توان 3 کیلوگرم، چون این جرم هست. یعنی میگه که در هر ثانیه 261,000 کیلوگرم آب از اون 90 متر میاد پایین و از توربین رد میشه. حالا سوال نگفته چند کیلوگرم، گفته چند متر مکعب. یعنی چی ازتون میخواد؟ حجم آبی که در یک ثانیه از توربین رد میشه رو میخواد. اینجا دیگه کاری نداره بچه ها. شما فرمول چگالی رو به یاد دارید که رو مساوی میشه با m تقسیم بر v. خب از اینجا v میشه m تقسیم بر رو. این m و رو جرم آب و در واقع چگالی آب هستند. خب 200 به جای m 261 در 10 به توان 3 می نویسم و رو هم چگالی آب 10 به توان 3 یا 1000 هست. خب این 10 به توان 3 با اون 10 به توان 3 ساده میشه، فقط چند میمونه؟ 261 متر مکعب. این میشه حجمی از آب که در هر ثانیه از این توربین رد میشه. خدا نگهدارتون.